خب ببینید میایم در قسمت اکسل بخش منوی فایل آپشن ادوانس آپشن ها رو تا قسمت بخش دیسپلی خوانده بودیم. موضوع دیسپلی آپشن فور دیس ورکبوک است. شو هورزونتال اسکرول بار شما این در این قسمت هورزونتال اسکرول بار رو و در این قسمت هم ورتیکال اسکرول بار. اگر ما بیایم در بخش آپشن قسمت ادوانس شو هورزونتال اسکرول بار غیر فعال بکنم هورزونتال اسکرول بار ظاهر نمیشه و اگر در قسمت فایل آپشن بخش ادوانس بیم شو ورتیکال اسکرول بار غیر فعال بکنم ورتیکال اسکرول بار دیگه شما اگر اسکرول میکنید مجبور هستین سلکت بکنید به این طرف پایین بالا رو همراه وی و دو طرف همراه سلکشن. قسمت آپشن ادوانس پس دوباره اگر میخواین نشان داده شما ادیشن فایل شو شیت تب این سه شیت ها رو به شما نشان اگر شیت های نام داشته باشه. اگر بیاین در قسمت آپشن قسمت بخش ادوانس و پوینتر از بیایم یه برش بگم که شو شیت تب غیر فعال بکنم. حالا ببین یه شیت ها رو نشان میدم میتونید دیدن شما. پس دوباره اگر بیایم در قسمت آپشن بخش ادوانس در این قسمت شو شیت تب فعال بکنم. اون موضوعات شیت ها رو برام ظاهر نیست. آپشن بعدی در قسمت ادوانس برای شما چی گفته؟ گروپ دیت ان اتو فیلتر مینو. اگر میبینیم در این قسمت یک جدول بسازم آیدی نیم جاب سالری و دیت آیدی ها رو میرسونم نام ها رو میرسونم و وظایف میرسونم. ماشاءالله میرسونم در این قسمت 400 500 و 200 و دیت میرسونم. در دیت ببینید نوشته میکنم 1/1/2019 در این قسمت نوشته میکنم 2/4 فروردین 2018 8/7/5/2019 و 7/8/2018 میشه. وقتی که من این انتخاب میکنم در این قسمت میره فیلتر میکنم در دیت که کلیک بکنید ببینید دیتا رو گروپش کرد 2019 رو لیده 2018 رو لیده کلیک میکنید بعد جو میشه. اگر میخواین که این گروپ صورت نگیره در قسمت آپشن بیاید بعد از در قسمت ادوانس موضوع گروپ دیتس این اتو فیلتر مینو رو غیر فعال حال زمانی که من کلیک بکنم ببینید گروپ نیست هر کاری به بنای علاوه بده چی اگر میخواین گروپ شوند پس دوباره در قسمت ادوانس میاید گروپ دیت سوالش فعال. حالا وقتی کلیک بکنم اون موضوع آپشن ادوانس آپشن بعدی برای شما میگه آبجکت فور آبجکت شو. آبجکت ها رو فعلا شما دیده میتونم استفاده کرد اینا در مجموع تاشون آبجکت است. اگر میخواین که از آبجکت ها کار گرفته نشه در قسمت ادوانس به نتینگ هاید آبجکت. حالا ببین آبجکت ها دیگه در حقیقت پنهان است شما اینا کار اینا یک غیر فعال شده در مجموع تاشون وایس آبجکت تکست باکس این بخش شما اینا کار گرفتن اگر میخواین استفاده شه پس دوباره در قسمت آپشن به ادوانس آبجکت ها رو چی بکنید شه شو رو ان کالم هدینگ ای بی سی و یک دوسری رو میده. اگر غیر فعالش بکنم ای بی سی رو نشون میده کالم هدینگ یک دوسری دو هدینگ میشه شما در بخش تبلیغ لایتون خوانده باشید. اگر بیایم در این قسمت دوباره پس فعالش بکنم اوکی نشون شد ای بی سی رو نشون میده یک دوسری. آپشن ادوانس آپشن بعدی برای شما چی گفته؟ شو فرمولا ان سل انستید اف دیار کالکولیت ریزالت. آپشنی است که شما در فرمولا خوندید و نام شو فرمولا اینی میتونید وقتی میایم در قسمت میگم مساوی این عدد جمع این عدد انتر فعلا مجموعش نشون میده میگه نوس. اما اگر در قسمت آپشن بیایم در بخش ادوانس این آپشن رو فعال بکنم شه بجای قیمت فرمول شد میگه فرمول شد شو فرمول. اگر در بخش آپشن آمده قسمت ادوانس پس دوباره غیر فعالش بکنید و شما چی رو نشون میده دیگه. اگر یک شیتی که میارین میخواین راست و چپ باشه یک شیت تمام از این قسمت میتونید از پیج لیاوت هم میتونید و از قسمت بخش آپشن از ادوانس هم شما میتونید که در این قسمت چی بکنید یک شیت کنه شیت رایت تو لفت بگیرید یک شیت راست و چپ. اما دیفالتش اگر تغییر میدید در روزهای گذشته شما در ادوانس خواندید این قسمت دیفالت دایرکشنش بود که از جا میتونید پس دوباره اگر غیر فعال کنید لفت رایت دیگه. موضوع بخش بعدی پیج بریک است که اگر ما بیایم در این قسمت
یک پیج برک ایجاد میکنیم. میگیم انزرت پیج برک. فعلا پیج برک ایجاد شده در صفحات مختلف و چاپ میرسه. اگر بیاین در قسمت ادوانس بیاین در بخش شو پیج برک غیر فعالش بکنم، حال در پرنت بیاین در 4 صفحه چاپ میشه، اما دیگه پیج برک نشان نمیده. اگر بخواید نشان داده شود پس بیاین در قسمت ادوانس شو پیج برک دوباره فعالش بکنم. شو از زیرو ان سل that have zero value، همین صفرایی که صفر معنا میده اونا رو میگن نشان بده، نشان نده. اگر فرض مثال نوشته بگم صفر، یه صفر معنا اینا رو بگید اینجا صفر نشان بده. اگر در قسمت آپشن بیاین بعد از اون در بخش ادوانس در اینجا شو از زیرو ان سل that have zero value رو غیر فعال کنید دیگه صفر یک صفر معنا بده نشانش نمیده. صفر است اونش اصلا خالی نشان. اگر میخواین نشان داده شما آپشنش رو چی میگن؟ فعال شد. شو outline symbol if an outline is applied. این اینفورم باید داره نداره. اگر شما اکثر انتخاب میکنید در قسمت تب دیتا میین و اینا رو گروپش میکنید. اینی outline symbol است. اگر میگین این نشان بده، اگر در قسمت آپشن بیایم در بخش ادوانس شو outline symbol غیر فعال بکنیم ولی اون مثبت منفی یک است در مورد ایسا زائد نمیشه. ادوانس باز دوباره اگر میخواین زائد شو آپشن شو گرید لاینز گراف صفحه نشان بده نشان نده. شما اینو میتونستید در این قسمت هم گرید لاین فعال غیر فعال بکنید و از پیج لاود هم میتونستید. از آپشن هم از پیج ساب با پرنت است اگر چاپ بیاین یا نه. اگر در این قسمت بیاین پس فعالش بکنید نشان میده و رنگش هم میده. رنگ سرخ نشان میده که گرید لاین گراف صفحه تا رنگ چی شد؟ آپشن بخش ادوانس پس دوباره اگر به حالت اول میخواید اتوماتیک تا این قسمت کار کنید موضوع دیگه